لوح‌های باستانی سومریان داستان‌های خدایان، ماجراجویی‌ها، اسناد و جنگ‌هایی که منجر به خلقت بهشت، زمین و انسان شده رو توضیح میده. خیلی از این داستان‌ها برای توضیح دادن سیارات و چگونگی شکل‌گیری اولیه منظومه شمسی تفسیر میشن و به شکل‌های مختلفی تئوری‌های گوناگونی به این داستان‌ها اضافه می‌کنند. با این حال با ادامه یافتن این داستان‌ها برداشت‌ها و تفاسیر مختلفی داره از اونها ارائه میشه که یه جورایی بیانگر اینه که این خدایان اصلاً خدا نیستن، بلکه موجودات فیزیکی هستند که به زمین اومدن و در شکل‌گیری تاریخ انسان نقشی داشتن. وقتی به تفاسیر لوح‌های سومری دقت می‌کنیم متوجه میشیم که باید دیدگاهمون رو نسبت به طبیعت این خدایان و اینکه چه کسی یا چه چیزی بودن تغییر بدیم. جهان الکتریکی و نظریه نیبیرو تئوری‌های مختلفی از نحوه به وقوع پیوستن احتمالات مختلف در رابطه با این قضایا ارائه می‌کنند. با این حال وقتی به ادامه داستان نگاه می‌کنیم می‌بینیم که خیلی از تفسیرهایی که داشتیم و داریم تغییر می‌کنند. با نگاهی به انوما الیش، اسطوره آفرینش و قسمت زیادی از داستان‌های لوح‌های سومریان متوجه میشیم که خدایان طوری توضیح داده شدند که انگار موجوداتی فیزیکی بودند که در آفرینش انسان نقش عمده‌ای داشتند. این یکی از دلایل متعددیه که باعث میشه تفسیر لوح‌ها عجیب باشه و برای همین مورخان کل محتوای این لوح‌ها رو به عنوان یک سری استعاره در نظر میگیرن. در تفسیر اصلی از زکریا سیچن او معتقده که این موجودات از سیاره نیبیرو اومدن، ولی بعضی از دانشمندان و محققان دیگه هم که این لوح‌ها رو تفسیر میکنن گاهی اوقات کاملا از صحبت درباره نیبیرو چشم پوشی میکنن و به جاش پیشنهاد میدن که بهتر اومدن این موجودات رو فقط از جایی خارج از زمین در نظر بگیریم، مثل موجودات خوشه پروین در صورت فلکی گاو که صحبت از اونا در لوح‌ها کاملا رایجه. بهتره تمام نکات گفته شده رو در نظر داشته باشین، چون هر چی رو به جلو بریم با هزاران متغیر و تفسیر گوناگون روبرو میشیم. برگردیم به داستان انوما الیش، جایی که خلقت انسان با انکی یا ایا به سفارش و امر ماردوک به پایان رسید. حتما تو قسمت دیگه این داستان کامل توضیح داده میشه. در داستان‌های دیگه از سومریان توضیحات مشابهی وجود داره که به جای شخصیت ماردوک شخصیت انلیل آورده شده، یعنی در واقع در ورژن بابلیانه که ماردوک جای انلیل بیان میشه. ماردوک و انلیل شخصیت‌های بسیار مشابه هم دارند و هر دو رهبر اصلی آنوناکی‌ها در نظر گرفته شدند و تنها تفاوتشون اینه که ماردوک پسر انکی ولی انلیل برادر ناتنی انکیه. یکی از بزرگترین انتقادات به داستان سیچن اینه که یه جاهای انکی و ایا رو به عنوان سیاره و یه جاهای اونا رو به عنوان خدایان فیزیکی در نظر میگیره و این میتونه موضوع خیلی پیچیده کنه و بستگی به خود ما داره که احتمالات رو چجوری بررسی کنیم. در واقع اگه به کل داستان به عنوان یک استعاره یا تمثیل نگاه کنیم این موضوع دیگه خیلی اهمیت نداره، ولی اگه به عنوان یک واقعیت تاریخی بهش نگاه کنیم خیلی گیج کننده میشه. پس برای رفع این مشکل در ادامه داستان از اسم ایا به عنوان سیاره و از اسم انکی به عنوان موجود فیزیکی استفاده میکنیم. اگر شما همین اسامی رو سرچ کنین میبینین که خیلی جاها در داستانها این دو اسم در جایگاه‌های مختلف استفاده میشن. در واقع اکثر این خدایان چند اسمه هستند. مثلا انکی با نامهای انکیک، نیرامود و نینیسکو هم شناخته میشه.
میشه. انکی خدای سومری آب، اندیشه، هیله‌گری، صنعت و آفرینشه. برادرش انلیل که با نام الیل و نونامیر هم شناخته میشه خدای هوا و محافظ بوده و قدرتمندتر از هر خدای عناصر دیگه است که به عنوان پادشاه خدایان هم شناخته میشده. انلیل پسر آنو بوده و این سه نفر با هم یک سگانه رو تشکیل دادن و بر بهشت‌ها، زمین و جهان زیرزمینی یا به عنوان اسامی جایگزین بر آسمان، اتمسفر و خود زمین حکمرانی میکرد. خب دوستان عزیزم، اگر تا اینجای ویدیو لذت بردید و هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید لطفاً استاپ کنید و همین الان سابسکرایب بفرمایید. در واقع انیل بعد از آنو قدرتمندترین خدای بین النهرین بود که محافظ لوح‌های سرنوشت و تقدیر انسانها و خدایان بود. ولی خب حالا سوال پیش میاد که پس آنو و آنوناکی ها چه کسانی بودن؟ سوال خیلی خوبیه، ولی قبلش باید به یه سوال دیگه جواب بدیم. پس لازمه یکم داخل زمان بچرخیم و ببینیم که نفلیم یا سقوط کنندگان چه کسانی بودن. همونطور که میدونیم در کتاب مقدس راجع به نفیلیم ها صحبت شده. امروزه بحثای زیادیه که این موجودات به چه کسی یا چه چیزی برمیگردن. در ترجمه اصلی عبری میبینیم که کلمه نفیلیم به سقوط کنندگان ترجمه میشه و خیلی ها امروز معتقدند که اونا فرشتگان سقوط یافته هستند و به نظر میرسه همونی هستند که در سال 2014 در فیلم نوح نشونشون دادن. از طرف دیگه سیچن معتقده که سقوط یافتگان یعنی کسانی که روی زمین با سفینه فرود اومدن. بریم سراغ آنوناکی ها. در واقع آنوناکی ها از نسل آنو پدر آسمان و دو رهبر برجسته اونا انکی و انلیل هستن. البته داستان‌های ناسازگاری از تعداد و نقش هر کدوم از آنوناکی ها وجود داره. برای مثال در انوما الیش فقط اشاراتی به چند خدا با نام‌های تیامات، انکی و ماردوک شده که ماردوک یهو از ناکجا آباد 600 خدا روی زمین و 300 خدا در بهشت میذاره و هیچ توضیحی برای اونا وجود نداره که اصلا کی بودن و از کجا اومدن. قوم باستانی هیتیا آنوناکی ها رو به عنوان قدیمی ترین نسل خدایان میشناسند که توسط خدایان جوانتر به زیر زمین تبعید شدند که داستان البته خیلی عجیبیه و بازتاب دهنده داستان قدیمی سرنگونی خدای پیر یا باستانی تیتان در یونان توسط یک پانتیون جوانتره. در کتاب مقدس عبارت زیر اومد. در اون روزها و همچنین بعد از اون نفیلیم ها روی زمین بودن هنگامی که فرزندان خدا به سمت دختران انسان ها اومدن و این دختران برای آنها فرزند آوردند. آنها مردانی قدرتمند بودند، مردانی مشهور. البته خدا کنه که این رابطه اونا با دختران انسان عاشقانه بوده باشه، وگرنه اصلا دوستش ندارن. کتاب مقدس داره اینجوری میگه که این متولد شدگان فرزندان خدا بودن و اساسا این کار دختران انسان باعث شده که نفیلیم ها نیمی انسان و نیمی خدایان بشن. یعنی یه جورایی گونه‌ای دورگه انسان آنوناکی متولد شدن، یعنی همون جایی که خیلی از نیمه خدایان به وجود اومدن، مثل هرکول که پسر خدای زئوس و یک انسان فانی به نام آلکامینیه که باعث میشه هرکول یک انسان کامل با قدرت اعجاب آور خدایان باشه. البته بسته به اینکه شما با کی صحبت میکنید مفهوم نفیلیم میتونه فقط یک ترجمه اشتباه از کتاب مقدس و آنوناکی ها هم فقط یک
یک الگوی کهن بین النهرینی باشند. برای ادامه داستان ما به آناناکی ها از منظر موجودات فیزیکی نگاه میکنیم و البته که شما میتونید دیدگاه خودتون رو داشته باشید و اتفاقا خیلی خوشحال میشیم تا نظرتون رو داخل کامنت ها راجع به آناناکی ها با ما به اشتراک بذارید. این داستان 100,000 سال پیش وسط یک نمایش شامل آنوناکی ها، سیاره نیبیرو و زمین ما شروع شد. به اعتقاد سیچن سیاره نیبیرو زمانی شامل حیات بوده و گونه غالب اون موجوداتی دوپا و دارای آگاهی بالا به نام آنوناکی ها بودند. گفته شده که اندازه فیزیکی اونا بسیار بزرگتر از ما بوده، شامل زنهای حدود 3 الی 3.5 متر و مردانی حدود 4 تا 4.5 متر. اطلاعات بیشتر در فصل اول تاریخ نژاد انسان قسمت 6 با موضوعیت پیدایش تمدن مصریان و سومریان در ارتباط با سطح‌های مختلف آگاهیه که در بالای همین کلیپ میتونین کلیک و تماشا کنید. آنوناکی ها جاودانه نبودند ولی طول عمر بسیار بالایی داشتند و طبق تخمین های سیچن چیزی حدود 300 تا 500,000 سال زمینی عمر داشتند و البته محقق دیگه‌ای به نام لارنس گاردنر سن آنوناکی ها رو حدود 50,000 سال زمینی تخمین زده. آنوناکی ها به شکل های مختلف توضیح داده شدند و رایج‌ترین شکل اونا مردهای قد بلند با ریش و گاهی هم زنها و کودکانی هستند که به تصویر کشیده شدند. البته بعضی اوقات اونا رو با تصاویر کروکودیل یا با ویژگی های رپتایل یا همون خزندگان نشون میدن. طبق ایده های فراوون عصر جدید رپتایل ها رو موجودات دوپای مارمولکی معرفی میکنن که دشمن و مخالف نژاد و تاریخ انسان هستن. به هر حال همون جوری که مجسمه های خزندگان انسان نما از زمان سومریان موجوده، مجسمه های از آنوناکی ها به شکل پرنده هم وجود داره که سیچن معتقد این مجسمه ها نشون دهنده لباس فضایی اونا بوده. در هر صورت نمونه های رپتایل یا پرنده آنوناکی بسیار کمیابتر از نمونه مرد ریشدار اوناست و فارغ از همه اینا وقتی به نمونه ریشدار آنوناکی نگاه میکنیم یاد تصویر خدا که پیرمردی با ریش بلند سفیده میافتیم. حتی خود سیچن مخالف این ایده است که آنوناکی ها موجوداتی رپتایل هستن، چون خود اونم دوست داره که نوشته‌هاش متناسب با کتاب مقدس باشه. به نظر اون خدایان نمیتونن شبیه مار یا ابلیس کتاب مقدس باشن. به هر حال تمام اینا باعث کلی بحث‌های آنلاین شده که این موجودات در واقع چه شکلی میتونن باشن. حتی اگر آنوناکی ها موجودات فیزیکی هم باشن، به گفته حامیان تئوری رپتایلیان ها اونا توانایی تغییر چهره دارن و به خاطر همینه که در طول تاریخ تصاویر مختلفی از اونا وجود داره. این نگاه یک بعد کاملا جدید به داستان اضافه میکنه و باعث ترویج این تئوری رایج میشه که اونا همین الان هم دارن مخفیانه بین ما زندگی میکنن. در قسمت بعدی با ادامه داستان آنوناکی ها باید ببینیم که از کدوم منظر میتونیم به حقیقت ماجرا برسیم.